از تلفن خواهد شد. مرسی از آقای مرک که بالاخره ما رو به شخصیت مهم مقایسه کرد. ما رو با آقای هویدا مقایسه کرد. باعث افتخاره. خدا کنه اولا ما بتونیم از کارم به ایشون بشیم. ولی حقیقت این است که در ظرف این 38 سال من تقریبا خب همه دوستان رو که من می‌بینم می‌شناسم، چهره‌هاشون، رفتارشون، کردارشون و سابقه کارشون. همه ما به سمت خودمون تلاش کردیم، کوشش کردیم و نتونستیم به اون چیزی می‌خوایم برسیم. مطمئناً تردید در این نیست که نقص در رفتار ما، کردار ما و اخلاق ما بوده. فرهنگی که با خودمون از ایران آوردیم، فرهنگی که تو اون جامعه حاکم بوده، ما اصلا اهل گفتگو و تعالم نبودیم. مخالفمون رو طبق سنت 1400 سال گذشته یا ساکت می‌کردیم یا می‌کشتیم. مخالف یا باید احساس در برابر ما تسلیم بشه یا گردنش رو میداریم و با یک قصاصش میدیم و تمامش میدیم به کار ما. اهل این که حرف هم دیگر بشنویم، اهل این که با هم دیگه مثلا مدارا کنیم، اهل این که با هم دیگه در حقیقت تفکر فکر جمعی رو به حساب قبول کنیم نبودیم. ولی خوشبختانه من میبینم که در این کشور اختیار به دست بگیرن دیگه بی جنیمه به زندان نمیرود. هر چی میخواد. ما به قول طبق روال جمهوری اسلامی اعدام نمی کنیم، ولی مثلا پشت بوم پرت میشین، سقوط میکنن، کاری تو آخونده میکنن. نه، حقیقتا این است که ما اگر بتونیم این به حساب اعتقاد رو و این باور رو به هم داشته باشیم و این ایمان رو به هم داشته باشیم، آقا من میتونم فردا با آقای مهر مخالف باشم در نگاه سیاسیش و در نوع اداره کشورش و در نوع روش که میخواد کشور اداره کنه، ولی در تمام اون مخالفت حق دارم حرفمو بزنم و کسی زندگی من رو به نخواهد بود، کسی من رو به زندان نخواهد انداخت. اصولا من معتقدم ما در ایران آینده زندانی سیاسی نباید داشته باشیم. یعنی هیچ انسانی به جرم تفکر سیاسیش نباید به حساب به زندان بره، به محاکمه کشته بشه چون مخالف من فکر میکنه. داستان به حساب باشه امروز در جمهوری اسلامی به عنوان قتل و جنایت و دوزی های عجیب و غریب واقعا نجومی، اون یه بحث دیگه است. ولی مخالف سیاسی حقیقتا باید احساس کنه که میتونه در کمال به حساب سلامت روان حرفش رو بزنه و کسی به حساب زبانش رو نمیبره و زندگیش رو ازش نمیگیره. و این آغاز کاری است که ما امیدواری بتونیم به حساب با همه ایرانیانی که به ایران علاقه دارن و عشق دارن با هم بکنیم. هیچ کشوری در این جهان بدون بهای به حساب پرداختن بها به خوشبختی نرسیده. امکان نداره شما بخواید یک کشور ملتی در یک کشوری همشون به حساب خوش بگذرن و مهمونی برن و پارتی برن و زحمت هم نکشن و قیمت هم پرداخت نکنن ولی به خوشبختی و رفاه برسن، امکان نداره. ولی نوع پرداخت با هم فرق میکنه. لزوم نداره که انسان حتما زندگیشو بده، لزوم نداره که حتما اعدام بشه، لزوم حتما زندان بره. همین قضیه ما در برابر کار ناسالم بیستیم. وقتی این بود من با بعضی از بچه ایران صحبت میکنم، میبینم مثلا فلان کسایی دوزی کرد، میگم آقا اشکال نداره، بالاخره زندگی دیگه بعد بچرخه. این بزرگترین به حساب ناسالمی اخلاقی در ایران. فلان هنر پیشه میاد به خاطر اینکه کارش پیش بره در برابر ظلم و ستم سرش رو خم میکنه، کوتاه میکنه، خیلی هم تعریف میکنه از ظالمی. وقتی میگی یا به حساب این انتقاد رو میکنیم، یا اشکال نداره، برای خیلی باید در زندگیش فیلم بازی کنه، چیز احتیاج داره، کانکشن احتیاج داره. این من بگم که بها از همین جاهای کوچیک باید پرداخت بشه. بهایی که انسان در برابر کار ناسالم به حساب نشون بده که مخالفه. بها در برابر که انسان کار ناسالم رو قبول نکنه. بهایی که شما وقتی کسی میگید به حساب دستش به اموال مردم دراز شده و پول مردم بچا بده، سعی نکنید باش دوستی کنین، باش رفاقت کنین، توجیه کنین این کارو. این بهایی خیلی کم ارزشیه، ولی میتونه جامعه رو سالم کنه. در حقیقت من امیدوار هستم که مثلا ما این راه طولانی دراز پر مشغله رو هممون با هم بریم، هممون دستمون در دست هم باشه. افق بسیار بزرگ است، بسیار در حقیقت میشه گفت که گسترده است. اگر ما به جایی که در طبقه اول یک ساختمان بیستیم و فقط اون ور خیابون رو ببینیم، بریم به طبقه 50، بریم به طبقه 49 و اون افق دوردست رو ببینیم، میفهمیم چقدر کار در پیشه و میبینیم که چقدر باید به حساب مدارا کنیم، تعامل کنیم و به حساب از این مراحل کوچک بگذریم. خوشبختانه جامعه ایران به این جنبندی رسیده، خوشبختانه جامعه ایران داره به حساب در این مسیر قدم برمی‌داره. من امیدوارم که هممون دست در دست هم بتونیم اون ایران رو به حساب کشور بهتری کنیم، چون باید معتقد باشیم و قبول داشته باشیم که این قوت جمهوری اسلامی با این قانون اساسیش غیر قابل اصلاح است، غیر قابل تشریح است. شما تا وقتی که زن در وقت مرده، تا وقتی که شیعه و سنی حتی با هم برابر نیستن، چه برسه به کلمی و باهایی و به حساب من مسیحی و این حرفا برابر نیستن، کشور نمیتونه به طرف رفاه بره. شما فرض کنید که مثلا
این آقای رئیس جمهور بره یه رئیس جمهور بهتر بیاد، خیلی خوشتیپ و با کراوات و خیلی مثلا پوشکم بداره و نمیدونم تا موشه مثلا ژل بدن و فلان. چی دیگه عوض نمیشه، باز دن نت مرده، باز نت بخشی از جامعه غیر خودی هستن. تا وقتی جامعه خودی و غیر خودی باشه حقیقتا به طرف بهتر بهتر نخواهد رفت. ما امیدمون است که بتونیم در نهایت برسیم به اون جایی که در یک ایران آزاد بدون این جمهوری اسلامی در یک هممون با هم دیگه دست در هم ایران بسازیم. خیلی ممنونم. Thank you.